دوستان عزیز درود. چند وقت شد که در صحیفه ما یگان ویدیو از ترانسفر نیست، زیرا ما الکی در کشوری دیگر قرار دارم و این نوبت مخصوصا برای شما از هندوستان یک دو خبری ترانسفری فوتبال جهانی را خواهیم گفت. یکم گپ این است که لوکاس پرز با PSV از دپارتیوا گزارش انجام داده است و همچنین در برابر او یک ترانسفر دیگر که فرصت های آخر انجام شد، این گزارش دنیس اونداو از فنربخچه ژوزه با لس آنجلس امریکا است. همچنین یک ترانسفر دیگری که در همین زمستان دایر شد، این گزارش الکس بالده از اسپارتاک، یعنی که سابق بازیگر اسپارتاک الکس بالده با مونس است. الکس بالده نفری است که زندگی میونی واندا نارا و ماوری کارد را یک بار دیگر جزیر کرده بود و اینک سه ترانسفر دیگری که انجام یافتند در زمستان و ترانسفری پرمنفعت برای دسته های خود. آنتونی از منچستر یونایتد با خرسندی روان کرده شد، ولی بهترین بودن خود را در بیتیس اثبات کرد. خیلی کاراسفیلیا باشد در PSG هم چون ناپولی به مثل هر وقت درخشش خاص دارد. همچنین یک ترانسفر جنجالی دیگر اجاره مارکوس رشفورد به استون ویلا است که عین حال الکی در 3 بازی 2 اسیست دارد. خلاصه این سه نفری که با طریق جنجالی به دستهای دیگر رفتند، در دستهای دیگر نتیجه کلان دیگر دارد. این بود کلان نویدهای ترانسفری که ما برای شما مخصوص از کشوری افسانه‌ای هندوستان میرسانیم. خیر، تنست و پولدار باشید.